جانان دل، درود بر شما. در بخش اول روایت خلاصه و ساده شده 7 پیکر از تولد بهرام گفتیم و اینکه چطور به پادشاهی میرسه، ساختن 7 گنبد و راز ورود به هر گنبد رو هم براتون تعریف کردیم. حکایت شهر مدهوشان و حضور بهرام در گنبد سیاه رو هم شنیدید. در این بخش میریم و حکایت‌های گنبدهای بعدی رو همراه با تصاویر زیبا و خیره کننده میبینیم و میشنویم. یادتون باشه هر داستان با ظرافتی خاص با رنگ گنبد در ارتباطه. بریم و ادامه داستان رو بشنویم. نشستن بهرام روز یکشنبه در گنبد زرد و افسانه گفتن دختر پادشاه اقلیم دوم. روز یکشنبه که خورشید از پشت کوه سر بر زد و در دامن دشت و صحرا چادر زرد رنگی گسترد و همه جا را نورانی کرد، شاه نیز جامه زرد بر تن کرد و تاج زرد بر سر گذاشت و وارد گنبد زرد رنگ شد. روز یکشنبه آن چراغ جهان، زیر زر شد چو آفتاب نهان. جام زر برگرفت چون جمشید، تاج زر برنهاد چون خورشید. زرفشانان به زرد گنبد شد، تا یکی خوشدلیش در صد شد. بانوی خانه به استقبال او شتافت و پس از ثنا و دعای فراوان به درخواست بهرام داستان خود را چنین شروع کرد. حکایت: در یکی از شهرهای عراق پادشاهی هنرمند و بی‌نظیر حاکم بود. او با همه هنرمندیش چون در طالع خود دیده بود که اگر زن بگیرد با زنان به خصومت رفتار خواهد کرد و آنان نیز دشمن او خواهند شد، هرگز به فکر زن گرفتن نیفتاد و خود را به خریدن کنیز مشغول کرد. اما این شاه عجوزه‌ای بدسرشت در خانه داشت. او برای اینکه شاه را اذیت کند و مجبورش کند کنیزان را به نحوی از خود براند، روشی پیش گرفته بود و آن اینکه چند روزی که از آمدن کنیزی به خانه می‌گذشت سعی می‌کرد با ایجاد غرور و نخوت در کنیز و مدح و ستایش از زیباییش او را وادار به بدرفتاری با شاه کند، تا جایی که آن کنیز ادعا کند که بانوی خانه است. به این ترتیب مدت کمی که می‌گذشت، شاه کنیز را می‌برد و می‌فروخت و کنیز دیگری می‌خرید. این برنامه همچنان تکرار می‌شد، به گونه‌ای که او را شاه خرید و فروش کنیز نامگذاری کرده بودند. هر کنیزی که شه خریدی زود، پیرزن در گزاف دیدی سود. خواندی آن نو خریده را از ناز، بانوی روم و نازنین طراز. چون کنیز آن غرور دیدی پیش، باز ماندی ز رسم خدمت خویش. منجنیقی بود به زیور و زیب، خانه ویران کنه عیال فریب. شاه چندان که جهد بیش نمود، یک کنیزک به جای خویش نبود. هر که را جامه‌ای ز مهر بدوخت، چون که بدمهر دید باز فروخت. شاه بس کز کنیزکان شد دور، به کنیزک فروش شد مشهور. روز یکی از برده فروشان اطلاع داد کنیزان جدیدی آورده است و دختران زیبارویی در بین آنان است. شاه به دیدن کنیزان رفت. یکی از آنان توجهش را جلب کرد. از برده فروش شرح حال و اخلاق او را جویا شد. برده فروش گفت: اخلاق خوبی ندارد و هر کس او را می‌خرد فردایشان را پس می‌دهد. برده فروش حاکم را هشدار داد از اینکه این کنیز با هیچ مردی در نمی‌آمیزد و صاحبان قبلی کنیز نیز به هیچ راه و ترفندی نتوانستند او را تصاحب کنند و به همین دلیل پس از چند روز بازگرداندندش. لطفاً افتخار همراهیت رو با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله برای همیشه به ما بده. تو نیز خیال کن او را خریدی و بعد از یک روز برگرداندی.
پس از خیر آن درگذر و خود را به زحمت نینداز و از بین این همه دختران زیباروی کس دیگری را انتخاب کن. هرچه باید ز دلبری و جمال، همه دارد چنان که بینی حال. هر که از من خرد به صد نازش، بامدادان به من دهد بازش. کاورد وقت آرزو خواهی، آرزو خواه را به جان کاهی. بدپسند آمده است خوی کنیز، تو شنیدم که بدپسندی نیز. از من او را خریده گیر به ناز، داده گیرم چو دیگرانش باز. به که از بیع او بداری دست، بینی آن دیگران که لایق هست. شاه هرچه به دیگر دختران نگاه کرد به هیچ یک تمایلی نداشت و گفت فقط همین را می‌خواهد. پس او را خرید و مدتی در خانه نگه داشت. شاه دریافت که اخلاق او به ظاهر تند و خشن است و در باطن محبت دیگری دارد و هرگز نمی‌خواهد خود را از درجه کنیزی به درجات بالاتر برساند. آن پیرزن افسونگر هم هر قدر با زبان افسونکار خود او را فریفت و از زیبایی و جوانی او تعریف کرد، فریب نخورد و این بار دم پیرزن کارگر نیفتاد. به همین دلیل کنیزک با پیرزن دعوا کرد. شاه که متوجه اوضاع و احوال شد، عجوزه را از خانه بیرون کرد و متوجه شد که بهانه‌جویی کنیزان دیگر نیز زیر سر این پیرزن بوده است. آمد آن پیرزن به دم دادن، خامه خام را به خم دادن. بانگ برزد بر آن عجوزه خام، کز کنیزیش نگذارند نام. شاه از آن احتراز کو می ساخت، غور دیگر کنیزکان بشناخت. پیرزن را ز خانه بیرون کرد، با فسونگر نگر چه افسون کرد. شاه خیلی از کنیز جدید راضی به نظر می رسید تا زمانی که آتش عشق و نیاز در دل حاکم شدت گرفت و محتاج نزدیکی و آغوش کنیز گشت. اما هر بار که خود را به کنیز زیباروی نزدیک می کرد تا کام دل بستاند، کنیز با تندخویی او را از خود می راند. حاکم به یاد صحبت برده فروش افتاد که او را هشدار داده بود. حاکم که آتش اشتیاق در او زبانه می کشید، به خاطر شرافت و مردانگیش به خواست کنیز احترام می گذاشت و همین سبب نزدیکی و محبت بیشتر بین آن دو شد. روزی که کنیز زیباروی در محضر حاکم بود و از او پذیرایی می کرد، صحبت میان آن دو به درازا کشید و حاکم از او خواست تا آنچه در دل دارد و تا کنون بر زبان نیاورده بازگوید و حقیقت امر و دلیل رفتارش را توضیح دهد. تا چنان شد به چشم شاه عزیز، که شد از دوستی غلام کنیز. گرچه زان ترک دید عیاری، همچنان کرد خویشتنداری. تا شبی فرصت آنچنان افتاد، که آتشی در دو مهربان افتاد. پای شه در کنار آن دلبند، در خزیده میان خز و پرند. شاه چون گرم گشت از آتش تیز، گفت با آن گل گلاب انگیز. کی رطب دانه رسیده من، دیده جان و جان دیده من. از تو یک نکته می کنم درخواست، کانچه پرسم مرا بگویی راست. گر بود پاسخ تو راست عیار، راست گردد مرا چو قد تو کار. کنیزک وقتی دید شاه طالب راستی است، از موقعیت استفاده کرد و داستانی در این باره تعریف نمود. حکایت: روزی حضرت سلیمان با زنش حضرت بلقیس نشسته و مشغول صحبت بودند. حضرت بلقیس به سلیمان گفت: من و تو که کاملا سالم هستیم، چرا باید فرزندی داشته باشیم که دست و پا ندارد؟ تو که از جبرائیل پیام وحی را میشنوی، این موضوع را با خدای خود در میان بگذار و دارویی بخواه تا شاید این فرزند سالم شود. حضرت سلیمان چنین کرد و وقتی فرشته وحی پیغام را با حضرت احدیت در میان گذاشت،
خداوند فرمود اگر سلیمان و بلقیس به یکدیگر راست بگویند دست و پای طفل سالم خواهد شد. این مطلب برای چنین پیغمبری و زنی چون حضرت بلقیس عجیب می نمود. بنابراین تصمیم گرفتند هرچه از هم بپرسند حقیقت را بگویند. ابتدا حضرت سلیمان سؤال کرد و پرسش او این بود: تو که شوهری چون من داری، آیا در زندگی به کس دیگری هم رغبتی نموده ای؟ هرگز اندر جهان ز روی هوس جز به من رغبت تو بود به کس؟ گفت بلقیس چشم بد ز تو دور، زان که روشنتری ز چشمه نور. ملک تو جمله آشکار و نهان، مهر پیغمبریت جز ز جهان. با همه خوبی و جوانی تو، پادشاهی و کامرانی تو، چو من بینم یکی جوان منظور، از تمنای بد نباشم دور. طفل بی دست چون شنید این راز، دستها سوی او کشید دراز. گفت ماما درست شد دستم، چون گل از دست دیگران رستم. وقتی بلقیس به گناه خود اعتراف کرد، به خاطر این راستگویی خدای متعال 2 دست سالم به فرزندش عطا کرد. سپس او از شوهرش خواست تا مطلبی را که در دلش چون راز است فاش کند و حقیقت را بیان نماید. یک سخن پرثمر نداری رنج، که از جهان با چنین خزینه و گنج. هیچ بر طبع ره زند هوست، که تمنا بود به مال کسد. گفت پیغمبر خدای پرست، کانچه کس را نبود ما را هست. ملک و مال و خزینه و شاهی، همه دارم ز ماه تا ماهی. با چنین نعمتی فراخ و تمام، هر که آید به نزد من به سلام. سوی دستش کنم نهفته نگاه، تا چه آرد مرا به تحفه ز راه. طفل کین قصه گفت آمد راست، پای بگشاد و از زمین برخاست. گفت بابا روانه شد پایم، کرد رأی تو عالم آرایم. راست گفتن چو در حریم خدای، آفت از دست برد و رنج از پای. به که ما نیز راستی سازیم، تیر بر صید راست اندازیم. چون کنیز داستان راستی را گفت، شاه لب به سخن گشود و گفت ای سروناز، حال وقت آن است که تو نیز راست بگویی. و سؤال من این است که چرا با این همه زیبایی و دلربایی بدخویی می کنی و اجازه نمی دهی کسی که دوستت دارد به تو نزدیک شود و از تو کام بگیرد و لذتی ببرد؟ جواب داد قانون زنان طایفه ما این است که اگر زنی از ما خواست دل به مردی بسپارد، در موقع وضع حمل می میرد و تا کنون چندین زن از خانواده ما مرده است و از جان عزیزتر چیست؟ حال که حقیقت را می دانی، خواهی مرا نگه دار و خواهی بفروش. اما اکنون نوبت من است که از تو سؤال کنم و راست بگوی، چرا تو هر کنیزی را به خانه می آوری بیشتر از 1 ماه نگه نمی داری؟ شاه گفت از برای آن که کسی با من از مهر بر نزد نفسی. همه در کار بند خود بودند، نیک پیش آمدند و بد بودند. همه به من خیانت کردند و خواستند خود را بالاتر بدانند، در حالی که تو هنوز چون روز اول هستی. هرقدر شاه از او تعریف کرد، باز هم کنیز ذره‌ای تغییر حال نداد و شاه همچنان ناکام ماند. در تو دیدم به شرط خدمت خیش، که زمان تا زمان نمودی بیش. لاجرم گرچه از تو بی کامم، بی تو 1 چشم زد نیارامم. شاه از این چند نکته های شگفت، کرد بر کار و هیچ در نگرفت. شوخ چشم از سر بهانه نرفت،
تیر بر چشمه نشانه نرفت. هرقدر شاه از او تعریف کرد باز هم کنیز ذره‌ای تغییر حال نداد و شاه همچنان ناکام ماند. از آن طرف پیرزن مراقب اوضاع و احوال بود و در کمین نشسته تا فرصتی به دست آورد و تیر را به هدف بزند. چون وضع شاه را آشفته دید به نزدش آمد و افسونگری آغاز کرد تا تلافی شکست را بنماید. به شاه گفت اگر می‌خواهی به آرزویت برسی باید رقیبی در مقابل این کنیز قرار دهی و با او نرد عشق ببازی تا این کنیز بر سر مهر آید. اگه تا اینجا از داستان و انیمیشن ها خوشت اومده لایک کن و برای داستان های جدید ما رو سابسکرایب داشته باش. این افسون در شاه اثر کرد. کنیزکی خرید و اگرچه صبح تا شام را با کنیز تند خوی خود به شادی می گذرانید ولی شباهنگام به نزد کنیز تازه می شتافت و در آغوش او جای می گرفت. محبوب همچنان بر صبر و شکیبایی می افزود. او فهمید که این یک نیرنگ است و حتما از جانب پیرزن بوده است. از این رو یک روز با شاه گلایه آغاز کرد. شاه چون قرارش را بر راستی نهاده بود شرح حال پریشانی خود از آتش عشق و چاره کردن پیرزن را بیان نمود. وقتی آن سرو نازنین این همه نیاز شاه را دید او را به آرزوی خود رسانید و شاه چون به وصال رسید او را از جواهرات و زینت‌های زرین مزین ساخت. این است که رنگ زرد چون زر پر ارزش است. گفت که ای خسرو به فرشته نهاد داور حکمت به دین و به داد. چون شدی راستگوی و راست نظر با من از راه راستی مگذر. صبح وارم چو دادی اول نوش از چه گشتی چو شام سرکه فروش. گیرم از من نخورده گشتی سیر به چه انداختیم در دم شیر. به چنین ره که رهنمون بودت وین چنین بازنی که فرمودت. به خدا و به جان تو سوگند که از این قفل اگر گشایی بند قفل گنج گهر بیندازم پا به افتاد شاه در سازم. شاه از آنجا که بود در بندش چون که دید اعتماد سوگندش حال از آن ماه مهربان ننهفت. گفتنی و نگفتنی کارزوی تو برفروخت مرا. آتشی در فکند و سوخت مرا. سخت شد دردم از شکیبایی و از تنم دور شد توانایی. تا همان پیرزن دوا بشناخت پیرزن وارم از دوا بنواخت. آتش انگیختن به گرمی تو سختی بود برای نرمی تو. نشود آب جز به آتش گرم جز به آتش نگردد آهن نرم. چند از این داستان طبع نواز گفت و آن نازنین شنید به ناز. چون چنان دید ترک توسن خوی راه دادش به سرو سوسن بوی. بلبلی بر سریر غنچه نشست غنچه بشکفت و گشت بلبل مست. طوطیی دید پرشکر خوانی بی مگس کرد شکر افشانی. ماهی را در آبگیر افکند رطبی در میان شیر افکند. شه چو آن نقش را پرند گشاد قفل زرین ز درج قند گشاد. دید گنجینه‌ای به زر در خورد کردش از زبیهای زرین زرد. زردی است آن که شادمانی از اوست ذوق حلوای زعفرانی از اوست. آن چه بینی که زعفران زرد است خنده بین زان که زعفران خورده است. نور شمع از نقاب زردی تافت گاو موسی بها به زردی یافت. زر که زرد است مایه طرب است طین اصفر عزیز از این سبب است. بهرام چون این داستان را شنید
در کنار دلدار خود با آرامش خوابید. نشستن بهرام روز دوشنبه در گنبد سبز و افسانه گفتن دختر شاه اقلیم سوم. شاه در گنبد سبز با جام و جامه سبز وارد شد و بر تخت سبز نشست. چون که روز دوشنبه آمد، شاه چتر سرسبز برکشید به ماه. شد برافروخته چو سبز چراغ، سبز در سبز چون فرشته باغ. رخت را سوی سبز گنبد برد، دل به شادی و خرمی بسپرد. شاه در گنبد سبز از دختر خواست که با داستان شیرینی او را شاد کند و دختر چنین شروع کرد. حکایت: مردی به نام بشر در روم زندگی می کرد که خیلی پرهیزکار و با تقوا بود. روز این مرد از راهی می گذشت. زنی دید چون ماه که برقع سیاهش با وزش باد از روی صورتش کنار رفت. بشر با دیدن چهره او چنان بیقرار و شیفته شد که قدرت راه رفتن را از دست داد. ناگهان از بشر آوازی برخاست. آن زن زیبارویی که متوجه صدا شد، نقاب را بر چهره کشید و با تعجیل خود را به در خانه رساند. وقتی بشر به اطرافش نگاه کرد، اثری از او ندید. بشر کاندید سست شد پایش، تیر یک زخمه دوخت بر جایش. با چنان زلف و خال دیده فریب، هیچ دل را نبود جای شکیب. آمد از بشر بی خود آوازی، چون ز طفلی که برگرد گازی. ماه تنها خرام از آن آواز، بند برقع به هم کشید فراز. پی تعجیل برگرفت به پیش، کرده خونی چنان به گردن خیش. بشر چون باز کرد دیده ز خواب، خانه بر رفته دید و خانه خراب. گفت گر پیش روم نرواست، ور شکیبا شوم شکیب کجاست. چاره کار هم شکیبایی است، هرچه زین در گذشت رسوایی است. پیش خود با خدا عهد بست که پرهیزکاری پیشه کند و به زیارت بیت المقدس رود و از آن خانه مقدس کمک بگیرد. لذا بار سفر بست و به زیارت رفت و در آنجا پوزش انگیخت، عذرها درخواست، از سر آرزوی خود برخاست. در خداوند خود گریخت ز بیم، کرد خود را به حکم او تسلیم. از خدا خواست که او را از شر شیاطین و هواهای نفسانی حفظ کند. بعد از عبادت و سجده‌های طولانی از حرم بازگشت. در راه بازگشت به دوستی برخورد که نامش ملیخا بود. این مرد انسان پرمدعی و بدنهادی بود. وقتی نام بشر را شنید، او را مسخره کرد. گفت بشری تو ننگ آدمیان، من ملیخا امام عالمیان. او خود را عالم دهر می دانست و در همه موارد با بشر بحث می کرد و پیوسته به او ایراد می گرفت. زمانی راه پیمودند تا در این حین ابری سیاه از دوردست هویدا شد. ملیخا چون ابر پدیدار شد از بشر پرسید چرا برخی ابرها سیاه و برخی دیگر چون پنبه سفیدند؟ بشر پاسخ داد حکم یزدان چنین مقدور می نماید. ملیخا او را به باد تمسخر گرفت و به نادانی متهم کرد. سپس گفت حکم یزدان آلت دست نادانانی چون توست. ابر سیاه رعد دارد و مأمن آذرخش است، حال آنکه ابر سپید مرطوب است و منشأ باران. مدتی گذشت و بادی از میانه برخاست. ملیخا این بار از دلیل وزش باد پرسید و بشر مانند قبل آن را قضا و قدر یزدان دانست. ملیخا با کنایه چنین گفت تیر سخن باید بر نشانه حقیقت باشد. قضا و قدر خدا بی‌معناست. بخارات زمین سبب جنباندن هوا
و وزش باد است. سپس کوهی را به بشر نمایاند و پرسید چرا این کوه از سایر کوه ها بلندتر و با شکوه تر است؟ و بشر این بار نیز همه چیز را بر قضا و تقدیر الهی افکند. مرد پر ادعا اما دلیل پستی و بلندی کوه ها را سیلاب خواند. باری همچنان می رفتند و در راه درباره علوم مختلف بحث می کردند. به بیابان خشک و سوزانی رسیدند که نزدیک بود هر دو از شدت تشنگی هلاک شوند، تا اینکه از دور خمره آبی دیدند که از جنس سفال بود. بشر و ملیخا به طرف آن روانه شدند و از آن خوردند و لذت بردند. سپس ملیخا از دوستش پرسید برای چه این خمره سفالی را اینجا گذاشتند؟ بشر پاسخ داد از نظر من شخصی خدادوست و بنده نواز خمره آب در زیر سایه درختان در خاک پنهان کرده تا تشنگانی چو ما را سیراب نماید و این جز در راه رضای خدا نیست. ملیخا آن را به استهزا گرفت و گفت این آب را برای حیوانات گذاشتند که از آن بخورند و در حین خوردن آب صید شوند. در حقیقت دامی است از آن صیادان برای صید خود. مرد صیاد راه بسته بود، با کمان در کمین نشسته بود. بزند صید را به خوردن آب، کند از صید زخم خورده کباب. خستگیشان که تمام شد ملیخا به بشر گفت از من دور شو، زیرا میخواهم سر و تن را که در راه از عرق و گرد و غبار کثیف شده در این آب زلال بشویم و سپس خمره را بشکنم تا صید از گزند صیادان در امان بماند. بشر گفت ای سلیم دل برخیز، در چنین خم مباش رنگامیز. آب او خورده با دلانگیزی، چرک تن را چرا در او ریزی؟ هرچه بهش نصیحت کرد فایده نبخشید. ملیخا عریان شد و خود را در خم انداخت. در انتهای خم چاهی بود بسیار عمیق که در قسمت بالای آن خم سفالین گذاشته بودند تا حیوانات یا کسانی که از آن آب می‌خورند در آن غرق نشوند. چون درون شد نه خم که چاهی بود، تا بن چه دراز راهی بود. با اجل زیرکی به کار نشد، جان بسی کند و رستگار نشد. از سوی دیگر بهش خیلی ناراحت بود که این فرد نابکار و نابخرد آب خم را آلوده و کثیف کرد و بعد هم می‌خواهد آن را بشکند. همینطور با خود حرف می‌زد که مدتی طولانی گذشت. هرچه انتظار کشید از رفیق بدنهاد خبری نشد. برخاست و در خم نگریست، اثری از او نیافت. با چوب بلندی که از درخت کنده بود در آب زد، چیزی ندید و چون فن شنا می‌دانست خود را در آب افکند و تا اعماق چاه فرو رفت. متوجه شد که او غرق شده است. جنازه او را از چاه بیرون کشید و در زمینی همان نزدیکی دفنش کرد. برکشید آن غریق را به شتاب، در چه خاک بردش از چه آب. چون در انباشتش به خاک و به سنگ، بر سرینش نشست با دل تنگ. گفت کان گربزی و رایت کو، وان درفش گره گشایت کو. وان همه دعویت به چارگری، با دد و دیو و آدمی و پری. وان که گفتی ز 7 چرخ بلند، غیب را سر در آورم به کمند. کو شد آن دعوی 12 فن، وان همه مردی ای نه مرد و نه زن. وان نمودن که بنگرم پیشی، کارها را به چابک اندیشی. چاهی آنگاه سرگشاده به پیش، چون ندیدی به دوربینی خیش. همه آنچه را که در این مدت لاف زده بود و بشر را رنجانده بود بر بالینش سرود. سپس
آنچه از او مانده بود از عمامه و کیسه پول و سکه هایی که همراه داشت با لباسش برداشت و چون امانت پیش خود نگه داشت تا وقتی که به شهر برود و آنها را به بازماندگانش برگرداند. بشر راهی شهر شد و در آنجا بسیار جستجو کرد تا نشانی او را یافت. به خانه او رفت و در زد. در باز شد. بشر وارد خانه گردید و با زنش صحبت کرد. زن ضمن پذیرایی از او گفت هر حاجتی داری بگوی. بشر پس از تسلیت گفتن به زن تمام حکایت را برایش تعریف کرد و سپس امانتها را به او داد. زن که خیلی دانا بود هرچه بشر گفت همه را به دقت گوش کرد و باور نمود. قدری عزاداری کرد و سپس آنچه بدی از او دیده بود برای بشر تعریف کرد و در حقیقت حرفهای بشر را تأیید نمود. زن گفت شد ملیخا و تن به خاک سپرد، جان به جایی که لایق آمد برد. آنچه گفتی ز بدپسندان بود، راست گفتی 1000 چندان بود. سالها شد که من برنجم از او، جز بدی هیچ بر نسنجم از او. با آنکه بدیهای فراوانی به من کرد، چون مرده است دیگر بیشتر از این جایز نیست دربارش حرف بزنید. او چشم از جهان بربست و اکنون نوبت ماست که به فکر آینده و سرنوشت خود باشیم. گر بد ار نیک بود روی نهفت، از پس مرده بد نشاید گفت. پای او از میانه بیرون شد، حال پیوند ما دگرگون شد. تو از آنجا که مرد کار منی، به زن و شویی اختیار منی. مایه و ملک هست و سر و جمال، به از این کی رسد به جفت حلال. به نکاحی که آن خدا فرمود، کار ما را فراهم آورزود. من به جفتی تو را پسندیدم، که جوان مردی تو را دیدم. وانگاه که علاقه و عشق خود را به بشر اظهار کرد، نقاب را از چهره برداشت و چهره خود را به او نمایاند. وقتی بشر چشمش به صورت زن افتاد، نعره‌ای زد چنان که رفت از هوش. امیدوارم کانال ما رو سابسکرایب داشته باشین و اگر تا الان این کار رو انجام ندادید لطفاً همین الان سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا انیمیشن‌های جدید رو از دست ندید. آری، این همان زنی بود که اولین بار او را در راه دید و سخت شیفته او گشته بود و از ترس وسوسه شدن به خدا پناه برده بود. وقتی به هوش آمد در مقابل زن به عشق خود اعتراف کرد و گفت این منظره را که دیدی حاکی از عشق امروز نیست، بلکه این عشق در وجود من ریشه داشت. از فلان روز که در راه تو را دیدم و برقع از چهرت افتاد، هنوز می وصلت را نخورده مست شدم و در نهان سوختم و این راز را با کسی در میان نگذاشتم. چون چشم از حرام پوشیدم، خدای متعال این نعمت را از راه حلال روزیم کرد. بشر کان حوری پیکرش بنواخت، رفت بیرون و کار خویش بساخت. گشت با او به شرط کاوین جفت، نعمتی یافت شکر نعمت گفت. با پری چهره کام دل می راند، بر خود افسون چشم بد می خواند. چون ندید از بهشتیان دورش، جامه سبز دوخت چون حورش. سبز پوشی به از علامت زرد، سبزی آمد به سروین در خورد. جان به سبزی گراید از همه چیز، چشم روشن به سبزه گردد نیز. رستنی را به سبزی آهنگ است، همه سرسبزی بدین رنگ است. قصه چون گفت ماه بزمارای، شه در آغوش خویش کردش جای. نشستن بهرام روز سه‌شنبه در گنبد سرخ و افسانه گفتن دختر پادشاه اقلیم 4. روز سه‌شنبه از دی‌ماه بهرام با لباس سرخ وارد گنبد سرخ شد. بانوی گنبد به استقبالش شتافت و کمر خدمت به میان بست و چون ماه به پرستش خورشید پرداخت. سرخ در سرخ زیوری برساخت، صبحگه سوی سرخ گنبد تاخت.
به پرستاریش میان در بست، خوش بود ماه آفتاب پرست. بهرامشاه از او خواست که برایش داستانی بگوید. زن افسانه را چنین شروع کرد: در ولایت روس شهری بود بسیار زیبا که پادشاه آن دختری داشت بس زیبا که با ناز پرورش یافته بود. قدی چون سرو و چشمانی خمار داشت و جز زیبایی ظاهر هنرمند نیز بود و از علوم بسیاری بهره داشت. از آنجایی که دختر از هر جهت سرآمد بود خواستگاران بسیاری داشت و به همه خواستگاران جواب منفی داده بود و گمان می‌کرد هیچ کدام لایق او نیستند. آنکه در دور خیش طاق بود سوی جفتش کی اتفاق بود. چون شد آوازه در جهان مشهور کآمده است از بهشت رضوان حور. رغبت هر کسی بدو شد گرم آمد از هر سوی شفاعت نرم. این به زور آن به زر همی کوشید واو زر خود به زور می پوشید. در قلعه و حصاری محکم میزیست اگرچه به ظاهر زن بود چون مردان از عهده همه مشکلات برمی آمد تا اینکه با علم سحر و جادو راه آن حصار را بست. هیچ کس قدرت راه یافتن به آن حصار را نداشت و هر کس پا می گذاشت با شمشیر تنش به دو نیم می شد. از این رو به آن دختر بانوی حصاری لقب دادند. تا چو شهدش ز خانه گردد دور در نیابد ز بام و در زنبور. نیز چون در حصار باشد گنج پاسبان را ز دزد ناید رنج. بان عروس حصاری از سر ناز کرد کار حصار خویش به ساز. چون بدان محکمی حصاری بست رفت و چون گنج در حصار بنشست. گنج او چو در استواری شد نام او بانوی حصاری شد. فقط یک راه گذاشته بود که هیچ کس قادر به یافتن آن نبود. حتی مهندسان بزرگ هم از یافتن آن راه عاجز بودند. این دختر با هنرمندی خاصی پیکر خویش را روی تابلویی نقاشی کرد و بالای آن نوشت: هر کس خواستگار من است باید بتواند به این قلعه راه یابد و هر کس راه یابد باید 4 شرط را قبول کند. شرط اول در این زناشویی نیکنامی شده است و نیکویی. دومین شرط آنکه از سر رای گردد این راه را طلسم گشای. سومین شرط آنکه از پیوند چون گشاید طلسم ها را بند. در این دژ نشان دهد که کدام تازه در جفت من شود نه ز بام. 4مین شرط اگر به جای آرد ره سوی شهر زیر پا یارد. تا من آیم به درگاه پدر پرسم از وی حدیث های هنر. و اگر بتواند در بارگاه پدر به پرسش هایم پاسخ دهد او شوی من خواهد بود و من به عهد خود وفا خواهم کرد. سپس این تابلو رو با شرایط خاص و با خط زیبای خودش نوشت و به دست یکی از مأموران داد تا آن را در بلندترین نقطه دروازه شهر نصب کند. چون شاهزادگان و جوانان عاشق پیشه از این حکایت با خبر شدند هر یک شانس خود را آزمودند. هیچ کس نتوانست طلسم را بگشاید. سرها بود که به پای قلعه ریخته میشد. آن پری روی دستور داد که سرها را در رشته‌ای کنند و اطراف شهر را با آن آذین ببندند. در این میان شاهزاده‌ای بود خردمند که روزی به قصد شکار از شهر بیرون رفت. وقتی نگاهش به آن تابلو افتاد و پیکر زیبا را دید عشق آن دختر شکیبایی را از او رو بود. با خود گفت چه خوب است که سر من هم در راه این زیباروی برود، چرا که نمیتوانم از او چشم بپوشم.
نزد خود استدلال می کرد که شاید این طلسم را پریان کرده باشند و باید من هم در مقابلش نیرنگی بالاتر به کار برم تا بتوانم به آرزویم برسم. آنچه به نظرش می رسید زیر لب زمزمه می کرد. عاقبت راهی نیافت و ناچار این راز را در دل نهفت و اندوه خوران از آنجا گذشت. از آن پس هر روز کارش این بود که تا کنار دروازه شهر می آمد. مدتی به تابلو خیره می شد و هر راهی برای گشودن گره به نظرش می رسید با خودش تمرین می کرد و سرانجام با ناامیدی از آنجا می گذشت تا اینکه به او اطلاع دادند مرد دانایی در غاری زندگی می کند که از همه علوم باخبر است. تا خبر یافت از خردمندی، دیوبندی، فرشته پیوندی، در همه توسنی کشیده لگام، به همه دانشی رسیده تمام. چون جوان مرد از آن جهان هنر، از جهان دیدگان شنید خبر، پیش سیمرغ آفتاب شکوه، شد چو مرغ پرنده کو به کو. یافتش چون شکفته گلزاری، در کجا؟ در خراب ترقاری. به هر روشی مانند دانش آموزی پای درس استاد نشست و مدتی از علوم او بهره‌مند شد. سپس تمام داستان آن پری روی، سرهایی که در راه او ریخته شده بود و طلسم قلعه را برای استاد شرح داد و درمان خود را نیز خواستار شد. فیلسوف از حسابهای نهفت، هرچه در خورد بود با او گفت. چون شد آن چاره جوی چاره شناس، باز پس گشت با 1000 سپاس. شاهزاده چون از نزد استاد به شهر بازگشت، چند روزی درباره موضوع فکر کرد که از چه راه داخل شود. ابتدا تمام وسایلی را که احتیاج داشت فراهم آورد و افراد با همت را با خود یکی کرد. سپس جامه سرخ پوشید تا نشان خون باشد و به این ترتیب به خونخواهی برخاست. آرزوی خود را فراموش کرد و با معنویتی بی‌نظیر به سرزنش کردن انسان‌های ظالم پرداخت و بشریت را فریاد کرد و به خونخواهی هزاران سر وارد میدان شد. هر که زین شغل یافت آگاهی، کامد آن شیر دل به خونخواهی. همت کارگردران در بست، کو بدان کار زود یابد دست. وانگهی بر طریق معذوری، خواست از شاه شهر دستوری. پس ره آن حصار پیش گرفت، پی تدبیر کار خیش گرفت. وقتی مردم منظره را دیدند، او را فردی موفق قلمداد کردند و بر همت و جوانمردیش آفرین گفتند. او چون دید تمام نگاه ها متوجه اوست، با اجازه شاه راه حصار را در پیش گرفت. ابتدا افسون و دعایی خواند، طلسم ها را شکست، تمام آنها را از بین برد و به چاه انداخت. به پای حصار رسید و شروع به دهل زدن کرد تا اینکه در نقطه ای از حصار صدای دهل متفاوت شد. گویی صدا بر دیوار می پیچید و طنین آن بارها به گوش می رسید. شاهزاده دانست که پشت این قسمت از حصار خالی است و از آن جهت صدای دهل در کوه می پیچد. لذا حصار را شکست و به در قلعه رسید. دختر که در حصار بود پیغام فرستاد که راه را درست یافتی. به شهر برگرد تا من نزد پدر بیایم و از تو آزمایش هایی که میخواهم بکنم. شاهزاده به امر دختر به شهر بازگشت. در راه برگشت دستور داد سرهای کشته ها را که به ریسمانی بسته بودند با قهر و ناراحتی جمع کنند و با تن کشته ها به خاک بسپارند. مردم از این موضوع بسیار شاد شدند و او را دعا کردند. اطراف او را گرفتند و بر روی سرش
نثارها ریختند و هدیه‌ها دادند و قسم یاد کردند که اگر شاه دخترش را به شاهزاده ندهد او را نابود خواهند کرد و شاهزاده را بر خود فرمان روا خواهند کرد، زیرا شاه باعث شد سرهای جوانان از تن جدا شود. ولی این شاهزاده بود که دوباره سرها را به تن برگرداند. باری دختر همانطور که قول داده بود خود را به قصر رسانید و شادمانی و شکوه به قصر بخشید. چون صبح شد شاه تمام نامداران را جمع کرد و انجمنی تشکیل داد و پس از صرف صبحانه‌ای مفصل شاه در جایگاه خود قرار گرفت و دختر در حالی که پشت پرده بود برای هوش آزمایی سؤالهایی از جوان کرد. او نیز به خوبی به تمام سؤالها پاسخ داد. سکوت همه جا را فرا گرفته بود و همه منتظر بودند که ببینند چگونه دختر هنرنمایی می کند. او از پشت پرده 2 مروارید کوچک از گوشوارش جدا کرد و به داور سپرد تا به شاهزاده دهد و جواب را برگرداند. شاهزاده فوراً 3 مروارید دیگر به آن اضافه کرد و برگرداند. دختر از خردمندی او شاد شد و مرحله دوم را شروع کرد. مرواریدها را با شکر سایید تا مثل گرد و غبار بسیار نرم شد و به دست جوان داد. جوان چون به منظور او آگاه شده بود از خدمتکار ظرف شیر طلب کرد و آن گرد مخلوط را در شیر ریخت و به دست داور داد. فرد مأمور ظرف شیر را به دختر داد و دختر همین که شیر را گرفت آن را خورد و آنچه از مرواریدهای خمیر شده با شیر در ته ظرف مانده بود وزن کرد و متوجه شد که وزن ثابت است. حالا که من اینجام تا برات قصه بگم تو همینجا باش و با سابسکرایب و لایک و کامنت های قشنگت به ما انرژی بده. سپس انگشتری از دستش درآورد و به مأمور داد تا نزد شاهزاده ببرد. شاهزاده انگشتر را در انگشت کرد و در عوض 1 گوهر گرانبها برای دختر فرستاد. دختر چون گوهر را دید گردنبند خود را باز کرد و 1 گوهر عین همان از گردنبند جدا کرد و آن 2 گوهر را که به هم شبیه بودند برای شاهزاده فرستاد. آنگاه که شاهزاده مهره ها را دید و دانست که به قدری به هم شبیهند که اشتباه می شوند 1 مهره کبود رنگ از غلامان گرفت و بر آنها افزود و ثابت کرد که گوهر 3 چون آن وجود ندارد و آن 3 گوهر را برای دختر فرستاد. دختر زیر لب تبسمی کرد و به پدرش که تا آن موقع ساکت نشسته بود و چون تماشاچیان به نمایش آنان نگاه می کرد گفت برخیز و کار ما را راه بینداز که این همان خواستگاری است که منتظرش بودم و الحق خردمند و داناست. بخت من بین چگونه یار من است که این چنین یاری اختیار من است. همسری یافتم که همسر او نیست کس در دیار و کشور او. ما که دانا شدیم و دانا دوست دانش ما به زیر دانش اوست. پدر وقتی اعتراف دخترش را این چنین شنید گفت ای دختر فرشته خوی، آنچه من مشاهده کردم چیزی از آن نفهمیدم. آن رمز را برای من بازگو تا بدانم اصل موضوع چه بوده است. دخترک گفت مقصودم از آن 2 گوهر که اول فرستادم این بود که عمر دنیا 2 روز بیشتر نیست که باید آن را غنیمت شمریم. او 3 گوهر دیگر افزود و در تأیید حرف من با استدلال گفت اگر 5 روز هم باشد باز زود می‌گذرد. وقتی که گوهرها را با شکر ساییدم منظورم این بود که این عمر زود گذر با شهوت آمیخته است. حال چگونه می شود آن 2 را از هم جدا کرد و به هوس‌های زود گذر آلوده نشد و عمر گرانبها را در راه درست به کار برد. او مقداری شیر به آن افزود
تا بفهماند با مقداری شیر میتوان شیرینی شکر را حل کرد و باز عمر را خالص نمود. سپس من شیر را خوردم و گفتم من با همه علم و هنرم در مقابل هنرمندی چون تو مثل کودکی شیرخوار هستم. پس انگشتری خودم را فرستادم تا رضایت ازدواج خود را به او اعلام کرده باشم. او نیز در مقابل یک گوهر فرستاد تا بگوید که گوهری بهتر از خودش برای همسری من وجود ندارد. من یک گوهر دیگر همسان آن پیدا کردم و نشان دادم که فقط من میتوانم جفت و همسر او باشم. او نیز گوهر سومی که مانند آن باشد نتوانست بیابد، لذا مهره‌ای کبود رنگ به آن اضاف کرد تا بگوید چشم زخم کسی در ما اثر نمی کند. سپس مهره ها را به خود بستم و فهماندم همچون مهره‌ای در دست او هستم. چون دلایل دختر بر همه ظاهر شد، شاه و حاضران در مجلس به او آفرین گفتند و جشنی شاهانه برپا ساختند و دو دلداده را تزویج کردند. بزمی آراست چون نشاط بهشت، بزمگه را به مشک و عود سرشت. کرد پیرایه عروسی راست، سرو و گل را نشاند و خود برخاست. دو سبک روح را به هم سپرد، خویشتن زان میان گرانی برد. دو دلداده یک عمر با هم به خوبی زیستند، چون بنای زندگی را بر مبنای عقل قرار داده بودند و رنگ سرخ را به فال نیک گرفتند و برای همیشه آن را گرامی داشتند. چون بدان سرخی از سیاهی رست، زیور سرخ داشتی پیوست. چون به سرخی برات راندندش، ملک سرخ جامه خواندندش. سرخی آرایشی نوآیین است، گوهر سرخ را بهازین است. خون که آمیزش نهان دارد، سرخ از آن شد که لطف جان دارد. سرخ گل شاه بوستان نبود، گر ز سرخی درونشان نبود. روی بهرام از آن گل افشانی، سرخ شد چون رحیق ریحانی. وقتی بهرام داستان را شنید، لذت برد و با آرامی به خواب رفت. نشستن بهرام روز چهارشنبه در گنبد پیروزه و افسانه گفتن دختر پادشاه اقلیم پنجم. وقتی شاه وارد گنبد پیروزه گون شد، از بانوی خانه خواست برایش افسانه ای شیرین و آموزنده بگوید. دختر ابتدا به جان شاه دعا کرد و سپس چنین گفت: حکایت. در شهر مصر مردی بود به نام ماهان که بسیار زیبا بود و در مثل او را یوسف مصری می گفتند. همه دوستانش با او در باغ به عیش و نوش می پرداختند. شبی از شبها در حالی که به میخوارگی مشغول بودند و مغزشان از خوردن شراب گرم شده بود، ماهان از دور شخصی را دید که به طرف او می آمد و خود را آشنای او می دانست. وقتی با او بیشتر صحبت کرد، متوجه شد که یکی از شریکای تجاری اوست. از حالش پرسید و اینکه چگونه این راه طولانی را طی کرده و بدون همراه و رفیقی به اینجا آمده است. او گفت: از راه دور آمدم و چون دلم برایت تنگ شده بود نتوانستم صبر کنم. از طرفی دیگر در تجارت سود زیادی بردم. چون شب بود و دروازه های شهر بسته، تمام بارها را به کاروانسرای شهر سپردم و خودم برای گذراندن شب به اینجا آمدم. اگر نیمه شب با من به شهر بیایی، می توانیم مقداری از آن سود را دور از چشم مردم پنهان کنیم. وقتی ماهان این سخن را شنید، بیدرنگ از جای برخاست و مخفیانه از باغ خارج شدند. شریک جلوتر حرکت می کرد و ماهان به دنبال او می رفت. آنقدر رفتند تا به بیرون شهر رسیدند. ماهان با خود می گفت:
عجب راه طولانی است، شاید شریک من اشتباه می کند. ولی وقتی به خود می آمد استدلال می کرد که نه، حتما من مست هستم که این گونه می پندارم، در صورتی که می دانم او از من داناتر است و راه را بهتر می داند. همچنان رفتند تا سپیده صبح دمید و شب خیال پرور به پایان رسید. مستی از سر ماهان پرید، چشمان خود را مالید، خود را یکه و تنها در بیابان یافت و از شریک هم خبری نبود. شریک به همراه تاریکی شب ناپدید گشته بود. ماهان از شدت ناراحتی و خستگی به خواب رفت. وقتی گرمی روز بر مغزش تابید و بیدار شد، هرچه به دنبال آبادی گشت اثری نیافت. بیابانی بس هولناک با غارهایی پر از مار و اژدها در اطرافش پیش رو داشت. به راه خود ادامه داد و تمام روز راه رفت، ولی به جایی رسید که از سایه خودش هم می ترسید. خسته و کوفته بر در غاری افتاد و بیهوش شد و به خواب عمیقی فرو رفت. ناگهان صدای زن و مردی که همراه بودند او را به هوش آورد. آن دو کوله‌بار سنگینی به دوش می کشیدند. مرد با صدای بلند ولی وحشتناک فریاد زد: ای مرد، اینجا چه می کنی و چگونه به جایی راه یافتی که هرگز پای آدمیزاد به آن نرسیده است؟ اینجا جایگاه دیوان و غولان است. ماهان که از شدت ترس می لرزید داستان خود را تعریف کرد و گفت که مردی غریب است. مردمی کن تو از برای خدای، راه گم کرده را به من بنمای. مرد گفت: دیو بود آن که مردمش خواندی، نام او حایل بیابانی. آن که با تو شریک مال نمود، غرض او هلاک جان تو بود. امشب من و این زن یار تو هستیم و از تو مواظبت می کنیم. هر جا که رفتیم به دنبالمان بیا تا راهنمایت باشیم. ماهان در پی آنان رفت تا صبح شد. وقتی اطراف خود را نگاه کرد دیگر کسی را ندید و آن دو نفر از نظر ناپدید شده بودند. باز هم در مکانی بی آب و آبادی افتاد. از شدت گرسنگی مجبور شد از برگ و تخم گیاهان استفاده کند و تا شب کوه‌ها و دشت‌های هولناک را پیمود، ولی ره به جایی نبرد. حیران و سرگردان در مغاکی فرو رفت و اندکی خوابید. همچون شب قبل سواری از دور پدیدار شد. اسب را از حرکت باز داشت و بر او بانگ زد. گفت که ای رهنشین زرق نمای، چه کسی و چه جای توست این جای؟ گر خبر باز دادی از رازم، ور نهالی سرت بیندازم. ماهان از بیم می لرزید. سعی کرد بر خود مسلط شود و با لحنی محبت آمیز داستان را تعریف کرد. آن مرد که سرگذشت او را به خوبی شنید گفت: عجیب است که تا کنون جان سالم به در برده ای. سپس توضیح داد آن زن و مرد دو غول بودند که آدمیزاد را با خود می بردند و دشمن آدمیان هستند. در مغاک افکنند و خون ریزند، چون شود بانگ مرغ بگریزند. ماده هیلا و نام نر قیلاست، کارشان کردن بدی و بلاست. شکر کن که از هلاکشان رستی، هان سبک باش اگر کسی هستی. ماهان بر اسب نشست و به دنبال سوار رهسپار شد. چون مسیری طولانی را پیمودند دشتی از دور پیدا شد که آواز و سرود و صدای رود از اطرافش شنیده می شد. در آنجا دیوها به رقص و پایکوبی و میخوارگی مشغول بودند. چون ساعتی گذشت از دور مشعل‌های نوری پدیدار شد و چند مرد هولناک و سهمگین با لب‌های سیاه بدمنظر و قیافه‌های زشت و هیکل‌های ناهنجار پدیدار شدند. آتش از حلقشان زبانه می‌کشید.
شعر می‌خواندند و رقص و پایکوبی می‌کردند. اسب زیر ماهان نیز به حرکات عجیبی مشغول شد. به هر حال تا دمیدن صبح گرفتار بازی دیوان و غولان که هر آن گونه به گونه‌ای خواست او را بازی می‌گرفتند شده بود. و اسب زیر پایش نیز گاهی او را به هوا می‌برد و گاهی به زمین می‌افکند. بیچاره ماهان در میان این مناظر وحشتناک چاره‌ای جز صبر نداشت. اما همین که سپیده صبح دمید دیگر نه از آنها اثری بود و نه از اسب، زیرا آن اسب ماهان را به شدت به زمین کوبید و خود به همراه صاحبانش فرار کرد. ماهان بیهوش بر زمین افتاد تا زمانی که آفتاب بر مغزش تابیدن گرفت و از شدت گرما به هوش آمد. خود را در بیابانی بس فراخ یافت که در آن از آب و آبادی خبری نبود. آن بیابان را در روز روشن پیمود و به جایگاه سبز و خرمی رسید که در آن آب گوارایی روان بود. ماهان قدری از آن آب نوشید، سر و تن را شست و به استراحت پرداخت. وقتی شب شد در همانجا ماند و گفت بهتر است شب را بخوابم تا از توهمات شبانه رهایی یابم و گرفتار آن مناظر هولناک نشوم. ناچار پس از جستجوی بسیار نقبی دید که در انتهای آن چاهی بود. یوسف وار خود را به چاه انداخت و در آنجا خوابید. وقتی از خواب برخاست روزنی دید که نور ماه از آن در چاه افتاده بود. آن سوراخ را با دست بزرگ کرد و از آنجا بیرون رفت و به باغی رسید که مثل بهشت بود. انواع درخت‌های میوه در آن دیده می‌شد. تا می‌توانست از آن مناظر دلکش لذت برد. از میوه‌ها خورد و به گشت و گذار پرداخت. هنوز لذت شیرینی میوه‌ها در دهانش بود که ناگهان صدای وحشتناکی او را به لرزه درآورد. صدایی که پیاپی نعره می‌زد دزد را بگیرید، دزد را بگیرید. به اطراف نگاه کرد. چشمش به پیرمردی افتاد که صاحب باغ بود و با چوب دستی به جانش افتاد و تا توانست به سر و رویش کوبید. پیرمرد پشت سر هم از او سوال می کرد. او را مؤاخذه کرده از اصل و نسبش می پرسید. ماهان بیچاره در حالی که از شدت ترس زبانش بند آمده بود و به خاطر اتفاقهای پیش آمده مبهوت مانده بود، ناچار گفت مردی غریبم و از وطن دور افتادم، به من رحم کن. پیرمرد وقتی حال نظاره او را دید دلش سوخت و چوب دستی را به کناری انداخت و با دقت تمام به سرگذشت او گوش فرا داد. ماهان نیز همه آنچه بر حالش گذشته بود تعریف کرد. پیرمرد که دهانش از تعجب باز مانده بود گفت خدا را شکر که از بلا نجات یافتی و چنین ادامه داد. وان بیابانیان زنگیسار دیو مردم شدند و مردم خوار. بفریبند مرد راز نخست، بشکنند شکستنی به درست. راستخوانی کنند و کج بازند، دست گیرند و در چه اندازند. مهرشان رهنمای کین باشد، دیو را عادت این چنین باشد. حال که نجات یافته ای مثل این است که از مادر متولد شده ای. من فرزندی ندارم، اما مهر تو چون فرزند در دلم جای گرفت. اینجا بمان و نوعروسی زیبا انتخاب کن، من هم در خدمت شما زندگی می کنم. اگر با این پیشنهاد موافقی بیا تا با هم دست دهیم و عهد ببندیم. پیرمرد میهمان را که با او پیمانی سخت بسته بود به بارگاه راهنمایی کرد و تمام قسمت‌های قصر را از نزدیک به او نشان داد. سپس به او سفارش کرد که به حرف هیچ کس اعتماد نکند و از نعمت‌ها هر اندازه خواست استفاده کند. جای غذا و نان و تمام چیزهای مورد نیاز را به او نشان داد و تأکید کرد که در خوابگاهش بماند و فریب کسی را نخورد. او گفت فقط همین امشب قدری به تو سخت می‌گذرد،
اگر بتوانی تحمل کنی بقیه شبها راحت خواهی بود و مالک اینجا میشوی. باغ باغ تو، خانه خانه توست، آشیان من آشیانه توست. امشب از چشم بد هراسان باش، همه شبهای دیگر آسان باش. پیرمرد از او عهد گرفت و در تمام مراحل او را سوگند داد مبادا از عهد خود تخلف کنی. ماهان نیز چون جد بزرگوارش حضرت آدم همه را شنید و سخنان او را امضا کرد. ولی هیهات از این بنی آدم که همیشه باید فریب شیطان را بخورد و نتواند به عهدش وفادار بماند. به هر روی پیرمرد هرچه شرط بلاغت بود با او گفت و رفت تا جایگاه خوبی برای میهمانش تهیه کند. ماهان بر درخت بلندی که پیر گفته بود رفت تا از شر دیوان در امان باشد و منتظر ماند تا سرانجام چه پیش می آید. همانطور که به اطراف می نگریست از دور نوعروسانی دید که شمع به دست وارد باغ شدند. به دنبال آنان تخت‌هایی آوردند و سلاطین وارد شدند و بزم شاهانه‌ای ترتیب دادند. دختران زیباروی و دلفریب به رقص و پایکوبی پرداختند. سفره‌ای رنگین چیدند، جام‌های شراب دست به دست می‌گشت و مطربان بهترین آهنگ‌ها را می‌نواختند. ماهان بیچاره که در آنجا تنها مانده بود از مشاهده چنان مناظر دلفریب طاقت خود را از دست داد. هر آن می‌خواست خود را از آن بالا به پایین پرت کند، ولی به یاد عهد و سوگندش می‌افتاد و گویا پیرمرد را در حضور می‌دید که به او نهیب می‌زند که باید امشب را صبر کنی. تا اینکه شاه خوبان به یکی از زیبارویان گفت میهمانی بر آن درخت است، او را به بزم خود دعوت کنید تا بر نشاط جمع بیفزاید. جوان که دیگر خسته شده بود و آرزو داشت که نار آنان باشد عهد پیر را فراموش کرد و با آن زیباروی به طرف میزبان رفت و به جمع آنان پیوست. زان جوانی که در سر افتادش نامد از پند پیر خود یادش. چون جوان جوش در نهاد دارد، پند پیران کجا به یاد آرد. ساعتی چند چون ز می خوردند، شرم را از میانه پی کردند. چون ز هستی درید پرده شرم، گشت بر ماه مهر ماهان گرم. یکی از زیبارویان او را به رقص و پایکوبی دعوت کرد. مدتی با او مشغول بود و خوب که سرش گرم شد خود را باخت. وقتی کار از کار گذشته بود با چشم دقیق به آن دختر نگریست. دید چهرهش عوض شد. چهره‌ای کریه و پیرزنی زشت رو در مقابلش ظاهر گشت. گویا جادو کرده بودند و همه را در نظرش زیبا جلوه داده بودند. با آن چهره چندشاور بر سر و روی او بوسه میزد و مرتب میگفت دیدی که به چنگ من افتادی؟ میخواستی لب و صورت مرا ببوسی؟ حالا بیا و صورتم را ببوس و با من نرد عشق بباز. ماهان بینوا در دست او گرفتار و درمانده شده بود، اما پیرزن سر و روی او را بوسه میزد و چون عذاب جهنم او را اذیت و سرزنش میکرد. این حال تا سپیده صبح ادامه داشت و همین که تاریکی شب از میان رفت و خیالات واهی از سرش پرید، چشم حقیقت بین را باز کرد و خود را در بیابان بی آب و علف دید. آری، افراد دانا به 2 روز دنیا دلخوش نمی کنند و عمر گرانبهای خود را بیهوده بر سر هوس‌های زودگذر نمی بازند و اینها هستند که سعادتمندان حقیقی اند. سرانجام ماهان که بارها با خیالات واهی خود این چنین درمانده شده بود، از صمیم قلب و با تمام وجود توبه کرد و خدا را با تضرع و زاری خواند و با او عهد بست که دیگر از جاده حقیقت پا فراتر ننهد. همچنان که راه بیابان را می پیمود به آبی رسید. سر و تن را از آلودگی های شب قبل شست، وضو ساخت و در مقابل خداوند سجده کرد و از او یاری خواست.
کی گشاینده کار من بگشای، وی نماینده راه من بنمای. تو گشاییم کار بسته و بس، تو نماییم ره نه دیگر کس. ساعتی در خدای خود نالید، روی در سجدگاه خود مالید. چون که سر برگرفت در بر خویش، دید شخصی به شکل و پیکر خویش. گفت من خضرم ای خدای پرست، آمدم تا تو را بگیرم دست. این بار مردی سبز پوش در برابر او ظاهر شد که خود را خضر می نامید. چون نیت را برای خدا خالص کردی و با خدای خود عهد بستی، آمده ام تا تو را از این مهلکه نجات دهم و به خانه‌ات برسانم. اینک چشمت را ببند. ماهان لحظه‌ای چشمانش را بست و پس از چند لحظه حضرت خضر از او خواست چشمانش را باز کند. ماهان چشمانش را باز کرد. در خانه خودش بود. دوستانش همه جمع بودند و لباس کبود پوشیده و به سوگواری نشسته بودند. او نیز به اتفاق دوستانش لباسی به رنگ ازرق پوشید تا این رنگ که رنگ آسمان و برخی از گلهاست به زندگی او رونق ببخشد. به همه در موافقت کوشید، ازرقی راست کرد و در پوشید. رنگ ازرق بر او قرار گرفت، چون فلک رنگ روزگار گرفت. ازرقان است کآسمان بلند، خوشتر از رنگ او نیافت پرند. هر سویی که آفتاب سر دارد، گل ازرق در او نظر دارد. لاجرم هر گلی که ازرق هست، خواندش هندو آفتاب پرست. چون قصه تمام شد، بهرام شاه آن شب را به آرامی خوابید.